صحبت مذاکرات شد. من داخل بین الهلالین یک تذکری به طرف مقابل بدم. طرف آمریکایی که در این مذاکرات غیر مستقیم وارد صحبت میشن، گفتگو میکنن، سعی کنن یاوه‌گویی نکنن. اینی که بگن ما به ایران اجازه غنیسازی نمیدیم، این غلط زیادی است. کسی منتظر اجازه این و اون نیست. جمهوری اسلامی سیاستی داره، روشی داره، سیاست خودش رو تغییر میکنه. البته در یک مناسبت دیگری به ملت ایران توضیح خواهم داد که علت این که اینها رو غنیسازی تکیه میکنن چیه، چرا اینقدر طرفهای غربی و آمریکایی و دیگران اصرار دارن که باید در ایران غنیسازی نباشه. این حالا انشالله در یک مناسبت دیگری باز میکنم برای ملت ایران که بدانن طرف نیتش چیه.